من دکتر اردشیر بابکنیا هستم، پزشک نازایی، و در دو برنامه گذشته با همکارم دکتر جاشوا برگر من راجع به علل نازایی و در برنامه بعدی راجع به آزمایش هایی که برای یک زوج نازا انجام داده میشه صحبت کردیم. من یک خلاصه ای از اون دو برنامه رو حضورتون مرور میکنم که برنامه امشب معنی بهتری داشته باشه. من مجددا اینو میخوام تکرار بکنم که به طور سنتی چه زمانی که من در دانشگاه تهران تحصیل میکردم، حتی توی امریکا ظرف این 30 سال گذشته، اینو من شنیده بودم، میشنیدم از زوجها و بخصوص از پدرها و مادرهاشون که دکتر تقصیر کیه. من اینو مجددا تکرار میکنم که نازا بودن talking about fault، نازا بودن تقصیر کسی نیستش. It's nobody's fault. این یک عارضه پزشکیه که مثل بیماری قند، بیماری قلبی، بیماری تیروئید که نصیب یک زوج شده و یک عارضه است که این روزها خیلی راحت‌تر و با موفقیت‌های خیلی بهتری ما میتونیم معالجه‌شون بکنیم. در جلسه اول راجع به علل نازایی صحبت کردیم که در یک زوج نازا، و تعریف نازایی هم اینه که در یک زوجی که به مدت حدود 9 ماه 1 سال سعی کردن بچه دار بشن بدون اینکه هیچ گونه جلوگیری بکنن و حامله نشدن، اینو میشه گفت نازا. بعضیا من دیدم 1 ماه 2 ماه از ازدواجشون گذشته و نگرانن که نکنه نازا باشن. نه عزیزم، این بایستی حداقل 1 سال سعی بکنن، کوشش بکنن برای بچه دار شدن. اگر ظرف اون 1 سال نشدن، بعد به پزشک مراجعه بکنن. علل نازایی هم توی که قبلا گفته شد، نیمی از اونها، تقریبا نزدیک به 50%ش در خانم هاست که تخمک گذاری نمی کنن، لوله های رحم بسته است و یا چسبندگی وجود داره، فیبروم وجود داره، کیستای تخمدان وجود داره که خوشبختانه همچون که قبلا هم راجبش صحبت کردیم، الان خیلی من با آسایش بیشتری، با اطمینان بیشتری میتونم بگم نسبت به زمانی که من شروع کردم به پرکتیس نازایی که حدود 30 سال پیش بود، موفقیتمون خیلی بیشتره. و جز 50% که در خانم‌ها هست، 1/3 یعنی 30-35% دیگه هم علتش در آقایونه، در تعداد اسپرمشونه، مقدار اسپرمشونه، غلظت اسپرمشونه، شکل اسپرمشونه، یا بسته بودن لوله هایی است که اسپرمو به خارج دفع میکنن. و 5-10% از علل نازایی علل بسیار نادر هستند و حدود 5-10% هم ما هنوزم با پیشرفتایی که در علم شده، علم پزشکی شده، هنوزم نمیتونیم بفهمیم که این 5-10% چرا حامله نمیشن. و در جلسه دوم راجع به
تست ها، آزمایش هایی که برای زوج نازا میشه صحبت شد و امروز من از دکتر برگر میخوام سوال بکنم راجع به یکی از درمانهای بسیار متداول نازایی که حتی 35 سال پیش در اختیار ما نبود صحبت بکنن و اونم یک درمانی است، روشی است که بهش میگیم IVF که مخفف این ویترو فرتیلایزیشن. این ویترو یعنی شیشه، این ویترو یعنی خارج. این ویترو فرتیلایزیشن یعنی لقاح رو ما خارج از رحم انجام میدیم. تخمک رو از خانم میگیرن، حالا راجع به اونم صحبت خواهیم کرد که این تخمک رو چطوری میشه گرفت، و اسپرمو از شوهر میگیرن و اینها رو در یک پتری دیش، در یک کاسه کوچولو شیشه‌ای که مثلا یک کف دست هست، در یک مایع خاصی با هم دیگه نزدیک میکنن که این لقاح به جایی که در رحم مادر یا لوله رحم مادر انجام بشه که اکثرا در لوله انجام میشه، در این لوله آزمایش، در این لوله شیشه‌ای انجام میشه و وقتی که روز بعد و 2 روز بعد، 3 روز بعد، 5 روز بعد یک جنین 5 روزه به وجود اومد، اونو ما میتونیم به راحتی وارد رحم مادر بکنیم به این امید که این جنین به لایه داخلی رحم بچسبه و موجب حاملگی بشه. حالا من از دکتر برگر میخوام سوال بکنم که به طور مفصلتری راجع به این روش IVF و اینکه من روششو و خلاصهشو گفتم بهتون، حالا من میخوام ازشون سوال بکنم که چطور یک خانم جوان رو آماده میکنن برای اینکه بتونن تخمدانشون رو آماده بکنند که تخمک تولید بکنه و این تخمک رو ما بتونیم بگیریم در خارج از رحم لقاح انجام بشه. قبل از اینکه از دکتر برگر اینو بپرسم، اینو من باید یادآوری بکنم که خانم ها به طور طبیعی هر ماه یک تخمک بیشتر آزاد نمی کنن و برای این تست IVF ما احتیاج به چندین تخمک داریم که این رو باید از تخمدان بگیرن. برای همین یک کاری میکنن و اون اینه که تخمدان رو با هورمون ها تحریک میکنن و این به جای اینکه یک تخمک یا یک فالیکول به وجود میاد، چندین تخمک به وجود میاد و این تخمک رو ما میگیریم و همونطور که قبلا گفتم با اسپرم شوهر نزدیک هم میگذاریم در یک دیش و اون تبدیل به جنین میشه. حالا سوال من از دکتر برگر هست که چطور این تخمدان رو آماده میکنن که بیشتر از یک تخمک در ماه بده. جاش again welcome my friend. من قبل از اینکه این سوالم بکنم دکتر برگر، من ازشون خواستم که من مدتی است با یک گروه نازایی در لس آنجلس و اورنج کانتی باشون مشاورت میکنم به عنوان مشاور به خاطر موهای سفیدم به من میگن senior consultant or senior physician، به عنوان پزشک ارشدشون من باشون شروع به کار کردم و من دکتر برگر رو ازشون خواستم که به ما جوین بکنن. این گروهی است به اسم چا گروپ که من قبل از اینکه دکتر برگر یا بزنین راجع به
این تحریک تخمک گذاری صحبت بکنه، بعد راجع به این گروه هم و اهمیت این گروه و چرا خود من بهشون جوین کردم و این دکتر برگر جوین کرده صحبت خواهیم کرد. Josh, I wanted for you to tell our audience, how do you prepare? I talked about the IVF briefly. How do you prepare a woman to have more than one follicle or one egg per month? And after we're done with that, we just want to talk about the group that you just joined, the CHA group, fertility group in Los Angeles. But first, give me your, in few minutes, how do you get the woman ready for what the process is? Yes. All right. So first, let me start off by saying thank you for having me here again. Dr. Babaknia, it's a pleasure to be with you today. And it's a pleasure to see the audience again and be able to speak directly about topics that I feel are crucial for everyone to understand. I think that what you started off by saying is an incredibly important one that I just want to touch on before I speak about IVF specifically. Fault. It is so crucial that everyone who's entering here stops using that word, I think. I think it's a hurtful word. Everyone wants to blame someone for what's going on. And there's no shame. This is a medical condition. It's like saying that it's your fault that you have hypertension. It's your fault you have diabetes, or it's your fault that you have cystic fibrosis. This is not a blame game right now. The stress already, the pressures from society and from family and from your partner being placed on the women are inconceivable. So, like you were talking about, let's throw that word away and start off with what's the diagnosis, if we can find it. What's going on? And then we can overcome those hurdles together as a team. This is wonderful. Let me elaborate on this, then we can go. دکتر برگر نازنین من قبل از اینکه به مسئله IVF بپردازه بازم میخواست اون مسئله رو که من راجبش صحبت کردم بیشتر تأکید بکنه و اونم مسئله تقصیر، لغت تقصیر یا فالت بودش که من در شروع برنامه گفتم. من نمیدونستم که این مسئله حتی امروزم در حتی بین امریکایی ها هم وجود داره که و این بحث رو لغت فالت یا تقصیر یا گناه رو به کار میبرن. دکتر برگر میگه که این نه فقط تقصیر کسی نیست، این زوجی که دلشون قد بچه دار بشن بنزه کافی این تفلکی ها روشون فشار هستش، چه فشار جامعه، چه فشار خانواده، چه از طرف دوستاشون که چرا 1 سال 2 سال ازدواج کردی حامله نمیشی. بنزه کافی اینا استرس دارن و اینکه این لغت تقصیر رو وارد این قضیه کردن به نظر نه اینکه درست نیست، حتی بی‌انصافیه. منم کاملا باهاشون موافق هستم و دکتر برگر حتی یک عارضه خیلی شایع‌تر از اون چیزایی که من قبلا گفتم گفتم مگه کسی که های بلاد پرشر یا فشار خون داره تقصیر کسیه؟ این یک عارضه است که یا به طور ارثی رسیده یا در اثر چه دلایل مختلفی یه نفر فشار خون داره، به جایی که بگیم تقصیرشه میدونیم که این یک عارضه است و بایستی معالجه بکنه. و من از دکتر برگر ممنونم که اینو مجدداً گفتن و من از مخصوصاً پدر مادرها، پدر شوهر، مادر شوهرها، خواهر شوهرها از همتون میخوام عزیزان من
نازنینان من که این زوجی رو که دلشون بچه میخواد رو به حال خودشون بگذارین و به پزشک مهربون و پزشک ناحیه خودتون اگر در الی هستین میتونین بعد به سندم تو دکتر برگر به کلینیک ایشون یا در هر شهر یا شهرستان دیگه یا کشور و جامعه دیگه هستین. دکترای نازایی الان بنز کافی در شهر و جامعه شما هستن که اینها رو به اونا معرفی بکنین. Now that the question of fault is out, Perfect, throw it away. we talked about it. دورش ریختیم به قول دکتر برگر. Tell me about how do you prepare. چگونه سوال کردم ازشون که چگونه تخمدان رو آماده میکنن برای گرفتن چندین تخمک. Treatment for in vitro fertilization or IVF really needs to be individualized. And what does this mean? Prior to entering treatment, if someone has not had a cycle before, and we say cycle meaning in IVF treatment, if they've not had any type of intervention before, you have no way of really knowing how that individual is going to respond to the medicines that are being given. Everything in science is an average, and you know that for averages, you have a high end and you have a low end, and that comes together to give you what the average is between them. So one patient might respond up here and another patient might respond down here to give you that average. So we use the tests that we talked about in the last episode to determine general starting dosages for the medicines. What we didn't talk about last episode is IVF, like we're talking now. So let's say that someone comes into the office, they've already been evaluated, they're younger, less than 35, healthy young woman, and the decision is that there needs to be IVF treatment. We will wait for a cycle, and when I say cycle this time, I'm talking about the beginning of the menstrual cycle. They would call up the IVF coordinator, let us know at the facility at Shaw Fertility Center that they started their period. We would start them on birth control pills. Why do you start a patient on birth control pills when they're trying to get pregnant? Well, a birth control pill really is just a hormonal combination. It has estrogen and progesterone in that pill. And those two hormones work back centrally to the brain to decrease the amount of signals that are going out to the ovaries. By doing this and by decreasing the signals out from the brain to the ovaries, you are sort of halting the process of natural selection of a follicle that month. What does this do? Well, by doing this, you allow all the eggs that are waiting, that would have been available, to sort of line up at the starting line. Just like in a car race or a horse race, you want all the follicles that are available to line up at that starting line so that they can all start the race together. Because the theory is that in the natural process, before the start of the cycle, even before you start bleeding, the lead follicle is already sort of started. So this is giving you time for the rest of them to catch up a little. After 10 or more days of birth control pills, you stop those, you let the body start to turn on again, and
then you start your injections. Once you make sure with an ultrasound that everything is okay to start. Okay, let me Catch up. discuss this. We go then to the injection. من از دکتر برگر پرسیدم که برای یک خانمی که میخوان بیان برای درمان نازایی با روش IVF اولین کاری که میکنن چه هستش که بتونن به جای یک تخمدانی که هر ماه یک خانم آزاد میکنه به جای یکی 10 تا یا 15 تا یا 20 تا تخمک آزاد بکنن که بتونیم اون تخمک ها رو با اسپرم شوهرشون نزدیک هم بگذارن که اینها با هم جفت بشن که جنین رو به وجود بیارن. جمله‌ای که شروع کرد دکتر برگر به نظر من جمله بسیار قشنگی بود. And that was the individualized treatment, individualized response. Yes. دکتر برگر گفتن که معالجه هر خانم نازایی چه برای IVF باشه چه نه بایستی خاص خودش باشه. یعنی معالجه که یک خانم میکنه با روشی که یا به خانم دیگه انجام میشه متفاوته، به خاطر اینکه دلیلش هم خیلی ساده است. به خاطر اینکه واکنشی رو که ماها انسان‌ها نسبت به هر چیزی میدیم متفاوت است. ما با شنیدن حتی یک موسیقی یا شنیدن یک لطیفه هممون یک جور نمیخندیم. بعضیا خیلی از ته دل میخندن، بعضیا لبخند میزنن، بعضیا میگن داستان چی بود. هورمون‌های بدن، تخمدان‌ها هم نسبت به تحریکشون برای ایجاد فولیکول ها و تخمک های متعدد جواب های متعددی دارن، جواب های مختلفی دارن. به طور مثال 10 تا خانم رو بگیریم که همه حدود 30 سال دارن، اینها رو ما اگر هورمونی بهشون بدیم که تخمکشون تحریک بشه به طور یقین این 10 تا شاید 2 تاشون شبیه هم نباشن یا 3 تاشون حد اکثر 2 یا 3 تاشون شبیه هم. بقیه واکنششون، جوابشون نسبت به تحریک برای تخمک کاملا متفاوته. با یک دوز ثابت یک هورمون بعضی خانم ها تخمدانشون خیلی حساسه و بعضیا خیلی کمتر حساسه، بعضیا هم تو این وسط هستن. برای همین دکتر برگر گفتن که ما بر مبنای مقدار هورمون، بر مبنای تست اولتراساوند که میبینیم این فولیکول های اولیه در تخمدان چقدر هست، بایستی مقدار دارومون رو تیتره بکنیم، اندازه گیری بکنیم و برای هر کس یک به طور اونطور که بدنش جواب میده معالجه تعیین بکنیم. متا گفتن یه چیز خیلی جالبی که بهش گوشزد کردن اینه که هر ماه خانوم ها، همچنین گفتم اینو من مرتباً هم تو برنامه‌های بعدم خواهیم گفت، هر خانم سالم و جوانی که در سالهای بچه دار شدن بین 20 تا 40 سال یا بین 18 تا 43 سال هستن، هر ماه یک تخمک بیشتر آزاد نمیکنن و این روش طبیعی، این سیستم طبیعی که در بدن انسان وجود داره موجب میشه که هر ماه یک تخمک یا یک فالیکول که این تخمک توش بزرگ میشه، یک بهش میگن لیدینگ فالیکول، یه فالیکولی هستش که از همه جلوتره و شروع میکنه پیشرفت کردن. دکتر برگر گفتن برای اینکه ما چندین تخمک رو با هم دیگه همزمان simultaneously با هم بزرگ بکنیم و با هم آزاد بکنیم، ما
به خانمایی که میخوام IVF رو شروع بکنم یک هورمونایی که تقریبا همون هورمونهای ضد بارداری هستش، birth control pill، بهشون میدیم و این موجب میشه که رشد فالیکول هایی که تخمک درش بزرگ میشن برای اون ماه، برای اون چند روزی که این قرص و هورمون ها رو میگیرن متوقف میشه و این تخمک ها در یک حالت سکون قرار میگیرن و وقتی که این حالت به وجود اومد، بعد وقتی تحریک تخمدان ها رو شروع میکنن، یک سری تخمک ها با هم 10 تاشون 20 تاشون درست مثل همین انگشتای من با هم دیگه، یا مثل که مسابقه اتومبیل برای کار ریس، در 15 تا 20 تا اتومبیل با هم دیگه شروع میکنن به حرکت کردن و این با این روش، با این دادن برث کنترل پیل که تخمک ها رو در تخمدان ساکت نگه میدارند، ما میتونیم وقتی که شروع کردیم به تحریک تخمک گذاری یک دفعه 10 تا 20 تا فالیکول که تخمک ها توش هست با همدیگه شروع به رشد میکنن. من الان از دکتر برگر میخوام بپرسم که بعد از این که این تخمک ها در حالت سکون قرار گرفتن و میخوان این اینجکشن تزریق ها رو شروع بکنن، what are the procedure for starting this injections and what are the hormones or agents that we are using to start this stimulation through injection? Great question. So every center has a different cocktail of hormones that they like to use. Really, what we're trying to do is individualize. Again, I know I keep saying that word, but it's true. Because even though the general basics are the same for everyone, just like a recipe in a cookbook, where you might have your favorite dish that you learned how to make it in a cookbook, but you individualize it to your taste, to how your taste buds are, and to how your family likes it. So what we do is, in general, after that started with the birth control pills, you stop taking the pills, and when you start bleeding again, you come in for an ultrasound scan and then to start using these injections. Typically what happens is that there are a few meds that are used worldwide. And these meds are the same in every country. They might have different trade names, but it's the same structure as what your body is naturally making. The same amino acid sequence, actually. The structure is a little bit altered. So it'll be follicle stimulating hormone and luteinizing hormone. They are either going to be made from natural sources, or it is going to be engineered in a lab, but the amino acid sequence will be the same for them all. There are some experimental things that are not accepted in the United States, that are accepted in other countries, that have some combinations of the two. But in the US, basically, there are just very few forms of that. We give injections on a daily basis. Okay. As you're going through that, you get ultrasound monitoring, and then you get lab work. And the lab work is going to be an estrogen level. That estrogen level is going to tell us how many eggs are responding, how your body is responding, and the ultrasound is going to physically show us how your body is responding. And then we use those two different sources of information to alter the treatment plan as we're going. Okay, good. من از دکتر برگر پرسیدم که این شروع تزریق داروها برای تحریک کردن تخمدانها، برای آزاد کردن تخمک ها چه هست، چگونه است.
دکتر برگر گفتش که در هر جایی از جهان و حتی در هر کشور، حتی در هر شهری، هر کلینیکی یک مخلوط خاصی از این داروها رو استفاده میکنه که با وجودی که همشون از دو هورمون اساسی تحریک کننده تخمدان ها، از هورمونایی که از مغز ترشح میشه به اسم FSH و LH که تحریک کننده تخمدان هستند و تحریک کننده آزاد کردن تخمک هستند، اینها رو شروع به پس از اینکه با اون قرص‌های ضد باروری رشد تخمک ها رو باز داشته بودند، به خانم ها این داروها هر روز تزریق میشه و بستگی به جوابی که تخمدان هر خانمی به تزریق این داروها داده میشه، مقدار یا دوز این داروها رو بالا پایین میبریم ما. حالا از کجا میفهمیم که این جواب و رسپانس تخمدان نسبت به این داروهای تزریق شده چی بوده؟ بسیار بسیار ساده است و اونم با دو تا کار. یکی با اولتراساوند هست که با امواج ماورای صوتی، اولتراساوند، ما هر روز تخمدان رو سکن میکنن، عکس برداری میکنن از خارج و از داخل واژن و میبینیم که آیا تخمک ها در حال رشد هستند یا نه و سرعت رشدشون از روز اول، البته اینقدر نیست، خیلی کوچکتر از اینه، روزهای اول میکروسکوپیه که بعدها کم کم بزرگ میشن، که سرعت رشدشون چطوری. اگه سرعت رشدشون بسیار سریعه، مقدار دارو رو پایین میارن که اینا سریعا رشد نکنن، که اون چیزی که قدیم خیلی بیشتر 30 سال پیش 20 سال پیش دیده میشد و بهش میگفتن هایپر استیمولیشن، یعنی تحریک بیش از اندازه، اون دیگه وجود نداشته باشه. جز اولتراساوند کار دیگه که ما میکنیم برای تعیین، برای اندازه‌گیری جوابی که تخمدان ها به این هورمون ها میدن برای رشد فالیکولشون، اندازه‌گیری هورمونی است که از این فولیکول ها ترشح میشه. اگه یادتون باشه در برنامه گذشته من گفتم که این هورمونایی که از این فولیکول ها ترشح میشه هورمون زنانه است، همون هورمون معروف استروژنه که هر زنی باید در خانم هایی که در دوران زندگی باروریشون هست، بین 15 14 15 سالگی که شروع قاعدگیشونه، شروع بلوغشون هست، تا 42 43 سالگی، اون 28 30 سال زندگی تخمدان، این هورمون استروژن رو ترشح میکنن و ما با اندازه‌گیری این هورمون میتونیم بفهمیم که مجدداً جوابی رو که تخمدان به این هورمون‌های محرک کننده تحریک کننده تخمک ها چی هستش. این هورمون‌های طبیعی است که در انسان وجود داره. از پایه مغز یک ناحیه به اسم هایپوثالاموس or thalamus and also یک غده کوچیکی به اسم hypophysis که فارسی بهش میگن هیپوفیز ترشح میشن و این هورمون‌ها، ترشح این هورمون‌ها که یکشون بهش میگن FSH follicle stimulating hormone، هورمونی است که فالیکول رو، اون جایی چیزهایی که تخمک توشون توی تخمدان بزرگ میشن اونا رو مرتباً تحریک میکنن
و یک هورمون دیگه است به اسم لوترنایزینگ هورمون LH که کار خاصش آزاد کردن تخمک از تخمدانی است که آماده شده. منتها در IVF این تخمک هایی رو که از طریق تزریق دارو به وجود اومده ما نمیگذاریم به طور طبیعی آزاد بشه. اینو بایستی با یک روشی که بعدها راجع به صحبت میکنیم این تخمک ها رو دونه دونه از هر کدوم از این فالیکول ها اسپیره میکنن، بیرون میکشن که این تخمک ها بی خودی هدر نرن. So Josh, I talked about the injection, we talked about the use of ultrasound, talked about the hormone measurements for the follow-up on the progress of IVF injection. Now you're going to tell me more about the procedure of this injection and also about the gonadotropin. Perfect. Yeah. So after those first ultrasounds, typically you're going to add another medicine that is going to prevent ovulation. And that medicine makes it so that we can time the egg retrieval appropriately without the body spontaneously doing that. Typically, around day 10 is when we think that most women are going to be close to ready to ovulate with this external source that we're going to give. We're going to give a hormone to make the woman try to ovulate. And the reason for this is because the egg is in a state of arrest. It's sitting there waiting to move forward. The ovulation signal that naturally occurs makes that egg start to progress. And you need that in order to have what we call a mature oocyte or mature egg. Prior to it coming out, prior to actual ovulation, is when we do that ultrasound in the operating room under the guidance of an anesthesiologist. At the CHA Fertility Center, we don't do that medicine ourselves. We have an anesthesiologist directing the care of the patient so that I can focus on my job and he focuses or she focuses on their job, which is keeping the patient comfortable and relaxed and without pain. We use an ultrasound, and on the edge of that ultrasound, connected to it, is a guide. We place a longer needle through that guide, and what we're able to do is, using the ultrasound guidance, go into each of those growing follicles and aspirate or suck out the egg. So imagine in a young, healthy woman that each ovary looks like a pomegranate with huge seeds. And then what we're doing is sucking out each of those seeds. On that day, at that time, we send those eggs that were retrieved to the lab for processing. At the same time on that day, we also get the partner's sperm so that the laboratory can make fertilization occur, whether it's with ICSI or through conventional insemination. دکتر برگر گفتن که هدف از تزریق این داروها که به طور طبیعی در بدن خانم‌ها هم وجود دارن این هستش که همونجور که قبلا گفتم چند تا 10 تا 15 تا تخمک رسیده همزمان با همدیگه به وجود بیان که اینا رو ما بتونیم از طریق اسپیره کردن، از طریق گرفتنشون به خارج انتقال بکنیم. و
دکتر برگر گفتن که روشی که ما برای این کار میکنیم، پس از اینکه تزریق‌های روزانه شد، پس از اینکه مرتب اولتراساوند بکنیم و هورمون استروژن رو اندازه بگیریم که جواب این خانم رو یا تخمک‌هاش رو، تخمدان‌هاش رو به این هورمون‌ها اندازه‌گیری بکنیم و ببینیم. بعد از اینکه تخمک‌ها رسیدن که بهش میگن mature follicle، که این فولکول ها بنزه 14 15 20 میلیمتر رسیدن، بعد با یک بیهوشی سطحی، بیهوشی مختصری و زیر با راهنمایی که اولتراساوند به ما میده، ما میتونیم این تخمک ها رو اسپیره بکنیم، بکشیم بیرون، که در همون روز هم از شوهر این خانم یا از پارتنرش میخواییم که اسپرمو بده، که اسپرم و تخمک رو با هم دیگه، هم چی قبلا گفتم، توی دیش کوچولو، دیش که بنزه کف دست من هستش، واقعا بنزه کف دسته، دیش خیلی کوچولو 10 سانتی متر یا 8 سانتی متر در 8 سانتی متری که عمقش هم شاید 1 سانتی متر بیشتر نباشه، میگذاریم که اینا بتونن با همدیگه نزدیک بشن و لقاح خارج از رحم انجام بشه، که ما بتونیم اون جنین 3 4 5 6 روزه رو وارد رحم مادر بکنیم. من الان قبل از بیشتر به این مسئله پردازیم، دلم میخواد از دکتر برگر بپرسم که چی شد و یه مقدار راجع به این کلینیکی رو که قبلا راجع بهش صحبت کردم یکم توضیح بدن و چه شد که ایشون با اینکه انتخاب‌های زیادی داشتن به این گروه پیوستن. Before we elaborate more on the other procedures of after egg retrieval, I like for you to tell us what really prompted you to join CHA and what is special about this group that made you choose it from between 15-20 other centers which are in town. Well, one of the most important things about IVF and infertility and really any physician's office is that you need to have a good team. You have to have people that love what they do working around you. Also, you have to have people that are skilled at what they do in order to have quality outcomes. When looking for a place to join, I looked at these factors and I looked to see how long the staff was at the center. Was the lab up and running full time, or did they have to call people in for 1 or 2 weeks every few months to try and get cycles going? What was the overall volume, and what were the ethos or ethics behind it? So CHA Fertility Center in Los Angeles has been around since 2001. Since its inception, it has had over 10,000 cycles at that facility. A group of international patients have been helped at that center. Patients from all over the world come in to receive treatment. Along with that is the CHA Fertility Network, or CHA Health Systems, which is one of the largest infertility networks around the globe. Last year alone, they had over 15,000 total IVF cycles,
And what I'm able to do at my facility is to cull that information and knowledge from around the globe, from those centers, and use those little gems to help me to make my treatments different. On top of it, this is a cutting edge center. One of the members of the team that invented egg freezing is at our facility. The technique that is used around the world, vitrification, he's there. The first live baby that was born from an egg that was matured outside of the baby was done by Dr. Cha himself. So this is the heritage of the Cha facility. This is how I chose where I am, and I was fortunate enough to be chosen by them as well. اوکی. من ازشون پرسیدم که شرط موفقیت برای این پروسیجور IVF که ایشون بکنن در کجاست و چرا ایشون به این گروه چا در لس آنجلس پیوستن. دکتر برگر گفتن که یکی از دلایل موفقیت نظیر هر چیز دیگه و به خصوص در این مورد نازایی is a teamwork. یک تیم، یک گروه خوبه که در کنار آدم باشه، کمک بکنه به بهتر کردن شرایط حامله شدن. و دکتر برگر گفتن این گروهی که من خودم هم شخصا باشون کار میکنم، گروه چا در لس آنجلس که در خیابان ویلچر هستش، سال گذشته در سراسر جهان در کلینیکاشون 15,000 سیکل IVF انجام دادن و این رقم بسیار به نظر من یه رقم نجومی است، برای اینکه هیچ دکتر تنهایی در سال بیش از 300 تا نمیتونه بکنه. متا این در کلینیک معظمی که دارن در کره و بقیه جاهای دنیا، گروه چا سال گذشته هم چی گفتم 150,000 سایکل IVF داشتن. مجدداً یکی دیگه از دلایلی که دکتر برگر میگه که من به این گروه پیوستم این بود که این گروه یک گروه پیشرو و پیشاهنگ هستش برای درمان بیماری‌های نازایی. به طور مثال گروه چا و خود دکتر چا اولین کسایی بودن که تخمک رو روی یخ فریز کردن و به خانم‌هایی که خانم‌های 35 36 ساله یا یکی 2 سال جوانتر یا یکی 2 سال بیشتر که ترسشون از اینه که تخمدانشون از تخمک عاری خواهد شد یا کم میشه، تخمک‌هاشون رو فریز بکنن و این فریزینگی که اینا کردن تخمک ها رو راجبش در جلسه بعد ما مفصلا صحبت خواهیم کرد و اینکه این گروه چا که در لس آنجلس در سال 2001 شروع کردن به تخمک رو فریز کردن و اولین کودکی رو که در جهان از طریق اگ فریزینگ بوده در این کلینیک به وجود اومده. چون وقت داره تموم میشه، من و دکتر برگر از شما خداحافظی میکنیم و در برنامه آینده من دلم میخواد بیشتر راجع به این اگ فریزینگ صحبت بکنیم. I talked to them about the CHA and its success, incredible success on egg freezing, and the first baby who was born. And on the next program, we're going to talk more about
egg freezing and oocyte vitrification and all the procedures and موفقیت هایی رو که از طریق این فریز کردن تخمک نصیب ما شده دفعه بعد باهاتون صحبت میکنم. شب و یا روز شما بخیر عزیزان من، تا برنامه آینده. Thank you.